تمام عالم جسم، علی سفینه نوح و همه جهان دریاست. علی مدرس جبریل در شناخت حق، علی معلم آدم به علم الاسماست. علی به قول پیامبر در مدینه علم، ز در آی که راه خطا همیشه خطاست. کننده در خیبر بود وصی رسول، کننده در خیبر بود وصی رسول. نه آن که کرد فرار از جهاد، عقل کجاست؟ کسی که گفت سلونی سزد خلافت را، نه آن کسی که به لولا به جهل خود گویا. کسی که جای نبی خفت جانشین نبیست، نه آن که راحتی جان خیش را میخواست. میگم پرواز کنیم خدا گواست.